سلام به همراهان عزیز کانال تاریخ کهن. محمد قفاری ملقب به کمال الملک یکی از مشهورترین شخصیت‌های تاریخ هنر معاصر در شهر کاشان و در سال 1224 در خانواده ای سرشناس و هنرمند به دنیا آمد. او برادرزاده سنی الملک از نقاشان بنام است. روحیه و طبع لطیف محمد و تشویق والدینش باعث شد او به نقاشی روی آورد و این هنر والا را به خوبی بیاموزد. او با دیدن طبیعت سرسبز روستای محل زندگیش که جایی سرسبز و خوشاب و هوا بود، قلبش مالامال از عشقی سرشار به طبیعت می شد و در همان کودکی با تک زغالی این زیبایی های طبیعت را روی دفتر یا دیوار نقاشی می کرد. در این ویدیو نگاهی داریم به زندگی نامه کمال الملک، پدر نقاشی ایران. پس تا آخر این ویدیو همراه ما باشید. اما قبلش زیر همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن دکمه زنگوله اول از همه از ویدیوهای جدید ما مطلع بشید. در خانواده کمال الملک هنر و به خصوص نقاشی از اهمیت ممتازی برخوردار بود. پدر محمد نیز در کشیدن منظره و نقاشی و چاپ سنگی استعداد زیادی داشت و به همین دلیل خیلی زود فهمید که فرزندش در نقاشی استعداد دارد و او را برای جدی گرفتن نقاشی تشویق و راهنمایی کرد. او خودش در ابتدا به تعلیم نقاشی به محمد پرداخت و با بررسی دقیق نقاشی‌های او نکاتی را به او می‌آموخت و راهنماییش می‌کرد و نکاتی را اینچنین به او بازگو می‌کرد. محمد جان، اگر می‌خواهی نقاش خوبی شوی باید مداوم کار کنی و تا می‌توانی طرح بزنی و نقاشی بکشی. جوانی کمال الملک. محمد قفاری پس از طی تحصیلات ابتدایی در کاشان با برادر بزرگترش به تهران آمد و در دارالفنون رشته نقاشی را ادامه داد. هر دوی آنها در مدرسه دارالفنون به مدت 3 سال در رشته نقاشی مشغول به تحصیل شدند. پس از گذشت 3 سال تحصیل وی در دارالفنون، هنگام بازدید ناصرالدین شاه از این مدرسه، وی تابلویی از چهره اعتزاد السلطنه رئیس وقت مدرسه دارالفنون را مشاهده نمود و تحت تأثیر آن قرار گرفت و او را به استخدام دربار درآورد و به سفارش ناصرالدین شاه چندین تابلو کشید. دادن لقب کمال الملک به محمد قفاری. پس از اینکه ناصرالدین شاه محمد قفاری را به استخدام دربار درآورد، ابتدا به او لقب خان و سپس پیش خدمت مخصوص را به او داد و سپس شاه تحت تأثیر آثار او قرار گرفت و خود را به شاگردی وی درآورد و او را در ابتدا نقاش باشی و سپس کمال الملک نامید. او در مدت حضورش در دربار 170 تابلو کشید که معروف ترین تابلو تالار آینه است. اتفاقات خوش و ناخوش زندگی کمال الملک. او با خواهر مفتاح الملک ازدواج کرد و زندگی روی خوشش را با تولد دختری زیبا و گرم شدن کانون خانواده به او نشان داد. اما حوادث تلخی نیز در زندگی او رخ داد که یکی از آنها مرگ برادر 28 ساله‌اش ابو تراب بود که نقاش جوان را با رنج و اندوهی عمیق قرین ساخت. پیش آمد ناگوار دیگر نیز حادثه دزدیده شدن طلا و جواهرات از تخت طاووس در تالار آینه کاخ گلستان بود که در این حادثه به کمال الملک بدگمان شدند و او را 4 ساعت مورد بازجویی قرار دادند. سارق اصلی بالاخره دستگیر و اعلام شد، اما خاطره این حادثه در ذهن کمال الملک باقی ماند. در بین دردها و رنجهای زندگی کمال الملک، آسیب دیدن یکی از چشمهایش بیش از همه خاطرش را آزرده ساخت. عزیمت کمال الملک به اروپا.
پس از کشته شدن ناصرالدین شاه و در آغاز سلطنت مظفرالدین شاه، کمال الملک برای مطالعه و ادامه تحصیلات در زمینه زبان فرانسه و نقاشی به اروپا رفت و بیش از 3 سال در فلورانس و روم و پاریس گذراند و از موزه های مهم شهرهای روم، فلورانس و پاریس دیدن نمود و در آنجا با آثار هنرمندان بنام آشنا شد. سفر به اروپا در کار و طرز او اثر گذاشته بود. او به دستور مظفرالدین شاه در سال 1279 شمسی به ایران بازگشت، اما نتوانست با دستور مظفرالدین شاه کنار بیاید. برای همین به عراق رفت و چند سال در آنجا زندگی کرد و در طول زندگی در عراق پرده های زرگر بغدادی و میدان کربلا را ترسیم نمود. او پس از بازگشت به ایران، مدرسه ای را تأسیس نمود و مدیریت آن را بر عهده گرفت. آرامگاه کمال الملک. سرانجام محمد قفاری یا همان کمال الملک در سن 95 سالگی و روز یک شنبه 27 مرداد در سال 1319 شمسی بر اثر کهولت سن بیمار شد و در منزل محمد قفاری نوه دختریش سایه هنرش را از روی زمین محو نمود. با اینکه او وصیت نموده بود در باغ خودش واقع در حسین آباد دفن شود، اما آرامگاه او در نیشابور مجاور مزار شیخ فریدالدین عطار نیشابوری است. او 12 سال آخر عمر خود را در روستای حسین آباد گذراند. ده نمونه از آثار کمال الملک: مرد برهنه، دورنمای دماوند، آخوند رمال، تصویر نیمتنه ناصرالدین شاه، تصویر مشهدی ناصر، زن پای چراغ، خانه سنگی، خانه دهاتی، دورنمای دیگری از باغ مهران. دوستان عزیز، مرسی از اینکه تا آخر این ویدیو همراه ما بودید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد، لایک کنید و نظراتتون رو با ما به اشتراک بذارید.